اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. بسم الله الرحمن الرحیم. الحمد لله رب العالمین. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا ان هدانا الله. وصلى الله على محمد وآله الطاهرين ولعنة الله على أعدائهم أجمعين. يا أيها الرسول بلغ ما أنزل إليك من ربك فإن لم تفعل فما بلغت رسالته. الله يعصمك من الناس إن الله لا يهدي القوم الكافرين. بحث از غدیر یک بحث بسیار مهم و سرنوشت ساز برای مسلمان و مؤمن به نبی اکرم و قرآن کریم و معتقد به ابدیت دین اسلام است. اون کسی که به محتوای قرآن که قرآن دین ابدی و فراگیر است در همه نقاط عالم و در همه زمانها تا روز قیامت، باید به مسئله غدیر خم توجه بکنه و به آن فکر کنه و اون واقعیتی که در غدیر رخ داده است رو بهش اعتقاد پیدا بکنه و در راستای آن به محتوای آن که اعلان امامت و ولایت امیرالمؤمنین علی علیه السلام بعد از نبی اکرم صلوات الله علیه و آله هست ملتزم بشود. این آیه شریفه که آیه تبلیغ نامیده می شود در رابطه با مأموریت پیامبر اکرم صلوات الله علیه و آله نسبت به یک امر بسیار مهمی است که از ناحیه خدای متعال اینطور امر میشه و به نوعی این پیامبر که در همه زمانها در همه زمینه‌ها همواره تابع محض خدای متعال و امر الهی بوده است و هیچ امری رو لحظه ای فروگذار نکرده در رساندنش و در پیاده کردنش. اینطور خدای متعال به او به هر حال امر میکنه و به نوعی تهدید میکنه که آنچه را که به تو نازل شده است را تبلیغ بکن که اگر آن را تبلیغ نکنی رسالت الهی رو نرسانده ای. معلوم می شود که این واقعیت یک واقعیت بسیار مهمی است که یک چنین تعبیری از جانب خدای متعال به پیامبر بزرگش می شود و در خود این آیه هم قرینه هایی است، نشانه هایی است که بیانگر این است که نبی اکرم صلوات الله علیه و آله خوف از رساندن این پیام الهی رو داشته است و این خوف هم برای جان خودشون نبوده است، برای این بوده که نکنه که این پیام رو که میرساند عده‌ای در برابر آن جبهه گیری بکنند و این پیام حقش ادا نشه. از این نظر خدای متعال او رو به هر حال دلداری میده که خدا شما را از مردم حفظ میکنه، یعنی از اون کسانی که بخواهند در برابر این پیام بایستند و نگذارن این پیام به مردم برسد، خدا حفظ میکنه و نمیگذارد
که اونها به نوعی توطئه‌شون رو عملی بکنند و این حقیقت در واقع بیانگر این است که اون کسانی که در برابر اون حضرت قرار می گرفتند اینها به هر حال نمیخواستند این حقیقت قدیر بیان بشه از جانب خدای متعال با زبان نبی اکرم و وحی الهی. از این نظر در آخر آیه میفهمند که خدا هدایت نمی کند کافرین را، یعنی اون کسانی که میخوان بپوشانند این حقیقت را، اونها رو هدایت نمی کنه که به مقصدشون برسن و در واقع دو گونه خدای متعال تضمین میکنه رساندن این پیام را که این پیام در واقعه قدیر رخ داد که پیامبر اکرم صلوات الله علیه و آله در سال 10 هجرت مأموریت پیدا میکنه که به مکه معظمه مشرف بشود و همانطور که نبی اکرم صلوات الله علیه و آله وظیفه داشت که دستورات دین را برساند و جزئیات اون دستورات هم تا میتواند بیان بکند و آن را هم عملی بکند، همونطور که نماز این گونه بود، کلیات نماز رو بیان فرمود و فرمود اونطور که من نماز میخوانم شما هم نماز بخوانید. تا کنون موفق نشدند که مراسم حج را حضوراً به هر حال پیاده بکنند و مؤمنین با اعمال اون حضرت از نزدیک آشنا بشوند. از این نظر مأموریت پیدا میکنن که به مسلمانان ابلاغ بکنن که این آخرین حجی است که اون حضرت دارن انجام میدهند و از سرتاسر ممالک اسلامی به هر حال جمع شدن و امیرالمؤمنین علیه السلام طبق نقل در یمن رفته بودند برای تبلیغ دین اسلام. اون حضرت هم متوجه شدند، با عده‌ای به طرف خلاصه مکه آمدند با مقداری از قربانی شتر که مجموعاً قربانی نبی اکرم و امیرالمؤمنین علیه السلام 100 تا شد. به هر حال بعد از انجام این اعمال واجب در برگشت به طرف مدینه در مکانی نزدیک مسجد جحفه که میقاتی است، اونجا در وادی به نام غدیر خم که محلی فرو رفته بوده است که آبها جمع می شده است، اونجا امر میکنن که قافلهشون به هر حال خیمه بزنن و به اصحاب خاص خودشون سلمان، ابوذر، مقداد فرمودن که برای ایشان خیمه بزنن که 3 روز در اینجا بمانند. به هر حال بعد از اینکه اونجا پیاده شدن فرمودن صبر میکنیم تا اون کسانی که جلو رفتن برگردن، اونهایی که عقب موندن برسن تا این پیام رو برای همه به هر حال برسونن. به هر حال این واقعه جزئیات زیادی داره، در این جلسه به طور خلاصه نمیتوان به همه ابعاد آن پرداخت، فقط در رابطه با عظمت واقعه قدیر میخوایم چند جمله‌ای بیان بکنیم که حدیث قدیر اونقدر مهم است که 110 صحابی آن را نقل کردند، 84 نفر از تابعین رسول خدا صلوات الله علیه و آله و 360
محدث و مورخ این واقعیت رو به هر حال نقل کردند که در ابتدا نبی اکرم صلوات الله علیه و آله این خطبه رو ایراد فرمودند، به مردم خطاب کردند به طور خلاصه: الستو اولی بکم من انفسکم، آیا من سزاوارتر به شما از جان خودتون نیستم؟ بعد همه گفتن بله. اون وقت دست امیرالمومنین علیه السلام رو بلند کردند و فرمودند: پس فمن کنت مولاه فهذا علی مولاه، هر کس که من مولای او و سرپرست او هستم، این علی سرپرست و مولا و آقای اوست. بعد دعا میکنن: اللهم وال من والاه و عاد من عاداه، خدایا اون کسی که علی را به سرپرستی و زعامت دین خودت میپذیرد او را دوست بدار، او رو سرپرستی بکن و دشمن باش با اون کسی که با علی علیه السلام دشمنی میکنه و این جایگاه رو برای ایشان نمیپذیره. وانصر من نصره و خذل من خذله. به هر حال این حدیث به مناسبت‌های مختلف در کتاب‌های مختلف علما به هر حال این رو آوردن. این آیه تبلیغ و بعد از رساندن به هر حال ولایت امیرالمؤمنین علیه السلام و بیعت گرفتن از مردم طبق روایات، آیه اکمال دین نازل میشه: الیوم اکملت لکم دینکم و اتممت علیکم نعمتی. امروز دین را برای شما کامل کردم و امروز خدای متعال می‌فرماید که من خوشنود شدم که اسلام برای شما به هر حال اسلام باشد. یعنی بعد از اعلان امامت امیرالمؤمنین علیه السلام این اسلام به کمال خودش رسید و قبل از آن هنوز به کمال نرسیده بود. این نکته رو باید توجه داشته باشیم که اسلام از اولی که آمد کلیات رو خدای متعال دستور داد که میخواست مردم در مرحله اول از وادی شرک و بت پرستی خارج بشن، به وادی ایمان و خداپرستی قرار بگیرن. و 3 سال چون این دعوت سنگینی بود در محیطی که غرق در بت پرستی و شرک بودن، در کنار خانه خدا که بانی این خانه به هر حال پیامبر توحیدی بوده، حضرت آدم، و سپس حضرت ابراهیم علیه السلام آن را تکمیلش کرد و با همراه با حضرت اسماعیل علیه السلام این پایه هاش رو بالا برد که اینجا مهد دعوت به توحید و یگانه پرستی بوده است. از این نظر نبی اکرم صلوات الله علیه و آله در خفا کارهای ایمانی خودش رو که نماز بوده است انجام میدادن در شکافهای کوفه، در شکافهای کوه محیط به کعبه، چون به هر حال اطراف کعبه کوه بوده است، الان هم که مقدارش کوه ابوقبیس و اینها هست. لذا اولین کسی که به اون حضرت ایمان می آورد امیرالمؤمنین علیه السلام است که این یکی از فضائل بزرگ علی علیه السلام است که در کنار به هر حال نبی اکرم صلوات الله علیه و آله نماز می‌خواندند و اولین خانمی که به اون حضرت ایمان آوردن حضرت خدیجه سلام الله علیها است که حکایت‌های زیادی به هر حال هست از عموهای اون حضرت این مسائل نقل شده و
بعد از این 3 سال خدای متعال امر میکنه به نبی اکرم صلوات الله علیه و آله با این آیه و انذر عشیرتک الاقربین، خویشاوندان نزدیک خودت رو ای پیامبر انذار بکن و بترسان و دعوت بکن به سوی اسلام. و خلاصه چون محیط بسیار خوفناکی بوده است و میترسیده است که نبی اکرم صلوات الله علیه و آله این دعوتش پذیرفته نشه، لذا یه مقداری طبق روایت تعلل میکنن تا محیط آماده بشه. باز از جانب خدای متعال یه تهدیدی میشه که اگر به هر حال انجام ندی اون رسالتت رو که در این مقطع زمانی تازه به رسالت رسیده است انجام ندادی. بعد نبی اکرم صلوات الله علیه و آله به علی علیه السلام می‌خواهد که یک مهمانی بکن، 40 نفر از عموها و عده‌ای از به هر حال سران قوم رو دعوت میکنن، به هر حال گوسفندی سر میبارند و شیری هم تهیه میکنن. بعد از غذا امیرالمومنین سلام شیر رو هم به عنوان به هر حال اینکه به هر حال سیراب بشوند و تشنگیشون برطرف بشه خواستن نبی اکرم در جلسه اول اعلان رسالت بکنن، ابولهب نگذاشت و اون حضرت رو رمی به سحر کرد. به هر حال روز دوم هم باز این قضیه رخ داد تا اینکه قبل از اینکه این جمعیت متفرق بشوند حضرت اون ندای خودشون رو سر دادن که من از جانب خدای متعال آمده ام و هیچ کس نسبت به خویشاوندانش به هر حال اجحاف نمیکنه، خدعه نمیکنه، من خوبی شما رو میخوام. اولین کسی که به دعوت من جواب مثبت بدهد در این جمع او وصی من، وزیر من و برادر من خواهد بود که این بیان به حدیث یوم الدار معروف است که شیعه و سنی مسئله رو بیان کردن. از همون اول در اعلان اسلام امیرالمؤمنین سلام که در روایت هست که 3 مرتبه حضرت این رو فرمودن، در هر 3 مرتبه جز امیرالمؤمنین سلام این دعوت رو به صورت علنی آشکار نکردند و نپذیرفتند. اینجا بود که از کلام رسول خدا صلوات الله علیه و آله مشرکین هم این رو فهمیدن که علی علیه السلام باید این جایگاه رو بعد از نبی اکرم صلوات الله علیه و آله داشته باشه که دیگران از او اطاعت بکنن، که جایگاه امامت و جایگاه وزارت همان جایگاه سرپرستی جامعه است. لذا ابو طالب علیه السلام که در اونجا بودن و به خاطر مصالحی اظهار اسلام نکردن و تا آخر هم به خاطر پشتیبانی از رسول خدا صلوات الله علیه و آله علنی اظهار اسلام نمی کردن، مشرکین این ابو طالب را مسخره کردن. ابو طالب از این بعد دیگه تو باید از فرزندت اطاعت بکنی. غرض این معرفی امیرالمؤمنین علیه السلام به فضائل مختلف و نشان دادن کرامت‌های گوناگون امیرالمؤمنین علیه السلام در مواقع مختلف برای از نبی اکرم صلوات الله علیه و آله صادر شده است که به تعبیر قرآن کریم که ما ینطق عن الهوی ان هو الا وحی یوحی، هر کاری که نبی اکرم میکند جز وحی چیزی نیست. در همه مواقع مأموریت الهیش رو به هر حال عملی میکرد که علی علیه السلام رو به عنوان شخصیتی که جامعیت داره برای رهبریت امت اسلامی بعد از
خودش به هر حال معرفی میکردن. این تعبیر را امیرالمؤمنین اکرم صلوات الله علیه و آله به تعبیر کتاب‌های اهل سنت در مواقع مختلفی به هر حال اظهار داشتن، هم در بین همسران خودشون، گاهی در بین مهاجرین، گاهی در برابر معاندین با امیرالمؤمنین، گاهی در برابر کسانی که شکایت میکردن از علی علیه السلام، گاهی بین زنان صاحب کمال از مهاجر و انصار و گاهی در بالای منبر، گاهی بین اصحابشون و اون وقتی که در مدینه عقد اخوت بستن بین مسلمین، این تعبیر رو اعلان کردن: ان هذا اخی و وصی و خلیفتی من بعدی فاسمعوا له و اطیعوا. این برادر و وصی و خلیفه من بعد از من است، پس از او اطاعت بکنید و به سخنانش، فرامینش به هر حال گوش بدید. و همینطور در مواقع مختلف این جایگاه رو حضرت بیان می‌کردن. در وقتی که از جانب خدا مأمور شدن که درهای مسجد رو ببندن، فقط در خانه علی علیه السلام به مسجد باز باشه. وقتی که به جنگ تبوک رفتن در اواخر عمرشون و در روز طائف که در اواخر عمرشون به طائف سفر کردن برای تبلیغ دین، و در غزوه‌های مختلف تا به حجة الوداع که به قدیر رسیدند و مطالبی رو حضرت بیان کردند که به هر حال در خطبه مفصلی که از اون حضرت در این رابطه نقل شده است، بعد از بیان معارف بلند توحیدی، نبی اکرم صلوات الله علیه و آله با استشهاد به آیات گوناگون قرآنی فضائل گوناگون امیرالمؤمنین علی علیه السلام رو بازگو کردند و سپس معرفی کردند اون حضرت رو و امامت ائمه علیهم السلام رو بعد از اون حضرت بیان کردند در این خطبه مفصل که ائمه بعد از علی علیه السلام فرزندان از نسل علی علیه السلام است و 4 بار در این خطبه شریفه نام حضرت مهدی علیه السلام برده شده. باز در این خطبه حضرت دعا می کنند کسانی که از امیرالمؤمنین علی علیه السلام تبعیت بکنند و ولایت اون حضرت رو بپذیرند و نفرین‌های متعددی دارند نسبت به اون کسانی که از اون حضرت تخلف بکنند و جایگاه ولایت ایشان را نپذیرند. اینها مطالبی است که در این خطبه شریفه آمده و بعد از این خطبه ها حضرت می‌فرمایند که بیایید بیعت بکنید. لذا مردان بدون واسطه می آمدن 3 روز خیمه‌ای که زدن به هر حال مرتب می آمدن و بیعت می کردن. زنان هم یه تشتی حضرت به هر حال مقرر کردن که آب در اون تشت باشه و دست امیرالمومنین یک طرف و زنان هم برای بیعت دستشون تون آب میگذاشتند و اینها بیانگر اهمیت این قضیه است که به هر حال اعلان دوستی نیست، یک واقعه مهمی در نظام اسلامی تحقق پیدا کرده که 3 روز نبی اکرم صلوات الله علیه با این جزئیاتی که در تاریخ به هر حال آمده، این آیه شریفه رو هم مفسرین شیعه و سنی درباره‌اش صحبت کردند و هم تاریخ نویس ها درباره‌اش صحبت کردند و هم محدثین درباره حدیث قدیر مباحثی کردند و هم اهل لغت در رابطه با کلمه مولا
بحث‌های زیادی کردند که عده زیادی از اهل سنت قائل شدند که این مولا به معنای دوستی نیست، بلکه به معنای به هر حال سرپرستی امت اسلامی و مسئله زمامداری است. به هر حال در این روز آداب زیادی براش نقل شده که مهمترین عید غدیر خم است که هم در آسمان یوم عهد معهود نام گذاشته شده است و هم در روی زمین روز میثاق مأخوذ و جمع مشهود نامگذاری شده و تنها عیدی است که نبی اکرم صلی الله علیه و آله به عنوان اینکه آن را عید گرفته بشه و جشن گرفته بشه و معارف روز قدیر در این روز بازگو بشه و مسلمانان به این واقعه به هر حال دینی توجه بکنند که این واقعه به هر حال تاریخی نیست، بلکه بنیان اعتقادی انسان مسلمان را شکل می‌دهد که باید اگر کسی در تحت لوای پذیرش قرآن و اسلام و رسالت نبی اکرم صلوات الله علیه و آله در میاد، باید به مسئله ولایت امیرالمؤمنین بعد از رسول خدا صلوات الله علیه و آله اعتقاد داشته باشه و سپس نسبت به ائمه 11گانه بعد از امیرالمؤمنین علیه السلام از فرزندان اون حضرت که در روایات بسیاری از نبی اکرم صلوات الله علیه و آله در جایگاه‌های دیگر نام این ائمه علیهم السلام با ویژگی‌هایی ذکر شده که یک وقت برای امت اسلامی شبهه‌ای نشود. همونطور که عرض کردیم 4 بار اون حضرت در خطبه قدیر که کاملترین خطبه اون حضرت است و آخرین خطبه در جمع مسلمانان که حدود نقل میکنن 120,000 نفر جمع شدن در اون مجمع که غدیر خم یک محلی است که از اونجا دیگه پخش میشوند مسلمانان، اونایی که به عراق میخوان برن، اونایی که میخوان به یمن برن، به فلسطین برن و به مدینه. لذا در چنین جایگاهی که محل اجتماع و بعدش محل تفرقه مسلمانان در اون زمان به هر حال شهرهای گوناگون بوده است، تا اینکه این پیام به هر حال برسد و خدای متعال هم تضمین کرد و توطئه‌گرها که منافقین داخلی بودند نقشه هایی داشتن، در این جمع نتوانستن نقشه خودشون رو به هر حال عملی بکنن. البته نقشهشون رو در بعد از واقعه غدیر به نوعی خواستن عملی بکنن که در تاریخ ثبت است که برنامه‌ریزی کردن قبل از اینکه نبی اکرم صلوات الله علیه و آله به مدینه برسند و این قضیه تثبیت بشه در مدینه، اون حضرت رو به نوعی به شهادت برسونن که دست به هر حال یک نفر خاص در ریختن خون نبی اکرم صلوات الله علیه و آله به هر حال آلوده نشده باشه. حدود 14 نفر که در تاریخ هم به هر حال ثبت است که جزئیاتی داره که در تاریخ آمده است. از این جهت به خاطر اهمیت با در روایات ما 50 نام برای روز قدیر آمده است که حالا اینجا جای بازگو کردن آنها نیست، که همش بیانگر اون شکوه و عظمت بی‌نظیر غدیر خم است که کسانی بعد از اون حضرت
از این روز به هر حال ذکر کردن، بازگو کردن. عمدتاً همه ائمه علیهم السلام، مخصوصاً صدیقه کبری سلام الله علیها، نسبت به واقعه غدیر یک اهمیت خاصی و حساسیت خاصی داشتن که به هر حال وقتی که عمرو بن لبید از اون حضرت سوال میکنه آیا شما چیزی از غدیر یادتون هست، حضرت میگن که آیا فراموش کردید واقعه غدیر را؟ و در حالی که بعد از رحلت نبی اکرم صلوات الله علیه و آله بودند و گریه میکردند در فقدان پدر بزرگوارشون و در مظلومیت امیرالمؤمنین علیه السلام، این کلمات رو اظهار کردند و وظایف گوناگونی در این روز به هر حال از ائمه علیهم السلام آمده، از وظایف عبادی، زیارت و هم زیارت امین الله، هم زیارت غدیریه امام هادی علیه السلام که مرحوم آشق عباس قمی رضوان الله علیه در مفاتی در اعمال روز غدیر این دعاها رو بیان کردن، بعضی نمازها، و زیارت غدیریه رو هم در مفاتی از امام هادی علیه السلام ذکر کردن. و بعضی از وظایف اجتماعی که مسلمانان در این روز نسبت به یک دیگر توجه ویژه داشته باشند، اطعام بکنند و به فقرا رسیدگی بکنند، با این ارتباط محبتی نسبت به یکدیگر واقعه غدیر را به هر حال زنده بدارند. لذا تنها عیدی که جشن گرفتن آن مطلوب و مستحب است عید غدیر است که به سفارش خاص به آن شده ایم. البته اعیاد دیگر رو هم میتوان جشن گرفت به عنوان به هر حال تجلیل از ولادت‌های اولیاء الهی و مشکلی نداره تا وقتی که ما آن را به دین نسبت ندهیم. انشاءالله این یک نقطه به هر حال شروعی میشه برای ورود در معارف غدیر. در این رابطه کتاب‌های زیادی نوشته شده، بزرگان ما زحمت‌های بسیاری کشیدن. مرحوم میر حامد هندی کتاب ابقات رو نوشته و بعد از ایشان مرحوم علامه امینی رضوان الله علیه کتاب شریف الغدیر را که واقعاً طاقت فرساس از منابع اولیه اهل سنت این کتاب شریف رو نوشته است و یکی از نویسندگان هم این کتاب رو خلاصه کرده با ترجمهش به فارسی به نام برگزیده از الغدیر. و این برگزیده را هم که یک جلد منتها جلد ضخیمی است خلاصه کرده در کتابی به نام داستان غدیر، مؤلفش آقای شفیعی شاهرودی است. خداوند متعال همه ما را از پیروان صدیق غدیر قرار بدهد و لحظه ای ما را از امیرالمؤمنین و اهل بیت عصمت و طهارتش تا آخر عمر جدا مفرماید. و السلام علیکم و رحمت الله و برکاته.